من داشتم زندگی میکردم. برچی دوباره اومدی؟ دوباره؟ دفعه اولش کی بود؟ باورم نمیشه. باورت بشه. تو خیلی رفیق باحالی هستی فرانک، ولی من هیچ حسی به تو ندارم. اوکی. اجازه نداری سوار شی ها. من انگیزه کافی ندارم خودمو بندازم تو دردسر. رفیق باحالی هم نیستم. دیگه به من زنگ نزنی ها. درک. دیگه تمومه. فکر نکنی سوارت کردم باد کاری دارم هنوز. بابا 100 بار اینو گفتم. تو اصلا واسه من مردی. خودت بمیری. یه روز مثل سگ پشیمون میشی ولی دیگه دیره. مگه نمیگی برات مردم؟ ول کن دیگه. دوست داشتم. داشتی دیگه نداری. دارم هنوز به خدا. تا دیروز یکی دیگر دوست داشتی، امروز منو دوست داری. بر تو فرقی نمیکنه فرانک. مهم اینه که یه نفر تو زندگی تو باشه، همین. الان مگه میخوای ادامه بدی نگهدار من پیاده شم. اصلا ادامه نداره. رامین من عاشقتم. نیستی. هستی. رابطه فقط برای تو یه شکل داره، یا باید دشمنش باشی یا عاشقش؟ رابطه شکلای دیگه هم داره فرانک. مثلا رفیق باشی. آدم میتونن مهم باشن ولی آدم عاشقشون نباشه. مثل تو. من عاشقم. همیشه بودم. چون تو کسی هستی که نقطه ضعف زندگی